خب بسیار خب. آقای رضالو، هفته پیش تا کجا صحبت کردیم؟ قرارمون بود این هفته فکر میکنیم دیگه بحث ویلن و اینتر ویلن و بچه تو سویچ های سیسکو، راه اندازی دی اچ سی پی سرور و همه اینها رو با سناریوهای مختلف جلو رفتیم، درسته؟ آره، تا سر آی پی صحبت کردیم. میخوایم این جلسه بچه ها باز عرض میکنم خدمتتون، ما چون دو جلسه به صورت حضوری داشتیم، من چون میخواستم که بحث آی پی ها رو حالا توی سر کلاس براتون توضیح دادم، آی پی های مختلف رو، کلاس های مختلف رو. من رکورد رو بزنم تا دوستان تکرار نکردن. پی دی اف جدید نبوده، کارمون عملی بوده بیشتر دیگه. حالا آدرس آی پی ها رو اضافه کردم که قبلا هم براتون توضیح دادم و خدمتتون ارسال میکنیم. چشم. خب دوستان، همونطور که داشتم خدمتتون عرض میکردم، ما به دلیل اینکه دو جلسه حضوری داشتیم و من میخواستم شماها با دیوایس ها کاملا رو در رو آشنا بشید و سعی کردم که تو اون دو جلسه سخت افزارهایی مثل سیسکو، میکروتی، کابل کنسول، نحوه اتصال و پروتکل های اتصال رو توضیح بدیم. به همین دلیل ما حالا آی پی ها هم توضیح دادیم، ولی یه مقداری این جلسه میخوایم در مورد آی پی ها بیشتر توضیح بدیم. اصلا در مورد کلاس های آی پی، همونایی که قبلا توضیح دادیم و بیشتر توضیح بدیم و بتونیم تشخیص بدیم که آی پی ها به چه صورت هستن. آی پی هایی که حالا ما توی دنیا داریم باشون برخورد میکنیم به چه صورت هستن. قبل از اینکه ما بخوایم بچه ها در مورد آی پی ها صحبت بکنیم، مسئله ای که هستش، مسئله اینکه ما داریم در مورد آی پی های ورژن 4 یا هم آی پی های V4 داریم صحبت میکنیم که خب ما آی پی هایی داریم که زمانی که حالا الان به نام آی پی V6 که حالا کاربرد اونها هم خدمتتون میگیم و در این میگیم مثلا چرا آی پی ها V4 بودن بعد شدن V6، دلیلش چی بود. خب زمانی که بچه ها آی پی V4 ایجاد شد، خب کسی اصلا فکر اینو نمی کرد که تعداد کامپیوترها و تعداد دیوایس هایی که قراره توی دنیا متصل بشن به اینترنت این تعداد باشن. یعنی استقبالی که از اینترنت شد خیلی فراتر از آن چیزی بود که فکرش رو میکردن. گستردگیش، این دهکده جهانی که ایجاد شد، گستردگیش به حدی زیاد شد که دیگه آی پی های V4 از نظر تعدادی پاسخگوی این حجم از دیوایس ها و کامپیوتر هایی که تو دنیای نتورک وجود داره نبود. به همین دلیل IPv6 ایجاد شد که IP v6 حالا خودش یه مقداری توضیحات خاص خودش رو داره. ما در مورد بچه ها IP ها و اوکت ها و هاست ها میخوایم صحبت بکنیم. همونطور که بچه ها میدونید، ببینید یه مقداری در مورد اینها صحبت کردیم. ببینید بچه ها، ما اینجا سه نوع IP داریم: کلاس A، کلاس B و کلاس C. میبینید بچه ها اسلاید رو؟ بچه روی کلاس A و کلاس B و کلاس C خوب دقت بکنید. تفاوتشون چیه؟ ما گفتیم که آی پی ها اعدادی هستن که بر مبنای 2 ما میایم اینا رو مبنای 10 میبریم به خاطر اینکه بتونه این اعداد شناسایی بشه و هر کدوم 8 بیتی هستن و 4 تا 8 بیت هستن. هفته پیش در مورد اینها براتون توضیح دادم. الان کلاس A و کلاس B و کلاس C تفاوتشون تو چیه؟ میتونید به من بگید بچه ها؟ میبینید اسلاید رو؟
بله، نتورک ها و میزبان ها. حالا ما اگر بخوایم بچه ها این رو به نتورک و هاست، نتورک رو چی میتونیم بگیم؟ نتورک همون شبکه است و هاست همون میزبانه. میزبان به چه کسانی گفته میشه؟ شبکه به چه کسانی گفته میشه؟ نتورک و میزبان بچه ها اینجا دو تا تفاوت دارن، نتورک و میزبان، که همین تفاوت ها تفاوت خیلی عمده ای رو بچه ها توی شبکه ها ایجاد میکنه. یعنی اگر ما این تفاوت نتورک و هاست رو ندونیم نمیتونیم بعدها تو محیط های عملیاتی از این استفاده بکنیم. پس خیلی مهمه که ما الان بدونیم نتورک چه کاری میکنه و نه اصلا کلاینت سرور نیستش، نه اصلا اشتباه نکنید، کلاینت سرور نیست. نتورک یعنی شبکه، هاست یعنی میزبان. میزبان یعنی چی؟ میزبان یعنی کسایی که میزبان اون شبکه هستن، یعنی کامپیوترها، دیوایس ها، موبایل ها، سویچ ها، روترها، تمام دیوایس هایی که به اون شبکه متصل میشن یعنی میزبان اون شبکه هستند، توی قسمت هاست قرار میگیرن و کسانی که و اون نتورک به عنوان یک شناسه شبکه معرفی میشه. مثل کلاس ها، مثلا الان کلاس شما یک شناسه داره، نتورک شناسه اون شبکه هستش. پس بچه خوب دقت بکنید به جمله، این جمله رو اگر الان متوجه نشین بعداً به مشکل میخورید. نتورک شناسه شبکه ما هست و هاست میزبان ها، یعنی دیوایس هایی که قراره به ما متصل بشن. حالا توی جدول کناری اگر دقت بکنید بچه‌ها، توی کلاس A و B و C، حالا با D و E من فعلا کاری نداریم ما. حالا در مورد کلاس A و B و C قبلا توضیح دادیم سر کلاس های عملی که به چه صورت هستن. اعداد هم فکر میکنم اگر درست گفته باشم آیه رزالو توضیح دادم، درسته؟ ولی خب این جلسه میخوام با بچه با مثال با هم جلو بریم که شما تو محیط عملیاتی بتونید تشخیص بدید شبکه‌ای که رفتید میخواید توش کار بکنید تو چه کلاسی قرار داره، چه کلاس هایی رو میتونید ازش استفاده بکنید و تعداد آی پی ها و تعداد میزبان هایی که میخواید داخل اون شبکه استفاده بکنید به چه صورت هستن. نه جلسات حضوری فکر میکنم گفتم کلاس A و B و C و تفاوت آدرس آی پی های استاتیک، آی پی داینامیک، آی پی های مختلف رو فکر میکنم آقای رضالو توی کلاس حضوریتون پایتخته همه چی رو توضیح دادم. ولی خب الان میخوایم با ذکر مثال جلو بریم و شما یک دید خیلی گسترده تری نسبت به این موضوع داشته باشید. بچه همینطوری که میبینید توی شکل رو نگاه بکنید، شکل که نوشته کلاس A و B و نتورک، و شکل رو با که این نتورک تایپ این یکی شکل جدول کنار همدیگه قرار بدیم، این دوتا جدول رو کنار همدیگه قرار بدیم به راحتی میتونیم چیکار بکنیم؟ یه تجزیه تحلیل مناسبی نسبت به آی پی های کلاس A و B و C داشته باشیم. کلاس A گفته نتورکش چند بیته بچه‌ها؟ کلاس A نتورکش چند بیته؟ 8 بیت. دقیقاً از 32 بیت 8 بیتش فقط میشه چی؟ شناسه شبکه ما، آیدی شبکه ما، نت آیدی. بله خب از نت آیدی ببینید توی کلاس A آدرس رنجش رو توی جدول کناری آورده. کلاس A نوشته 201 تو 126 ساب نت ماسک 255 000. یعنی چی؟ از 1 تا 126 اگر شما تو عدد اول تو نتورک قرار گرفتید یعنی اینکه کلاس آی پی تون چنده؟ از عدد 1 تا 126 کلاس A. کاملا درسته.
کلاس A. الان اگر آدرس آی پی باشه به عدد اولش، یعنی 8 بیت اولش 02 باشه 03 باشه، بچه جزء کدوم کلاسه؟ 1 2 3 4 5 6 تا 128 باشه تو کلاس A قرار گرفته. کلاس B چی میگه؟ حالا کلاس A رو بذارید، نه حالا ما در مورد کلاس A داریم، بذار تموم کنیم. نوشته for very large network، یعنی چی؟ برای شبکه های بزرگ. شبکه های بزرگ یعنی چی بچه ها؟ شبکه هایی که مثل شبکه های سازمان های دولتی، سازمان های بزرگی که تعداد کامپیوترهاشون میلیون ها کامپیوتر، میلیون ها کاربر دارن، اون میشه شبکه های بزرگ. مثلا شرکت مایکروسافت میزبان زیاد دارن. دقیقاً چون ببینید بچه ها، ما گفتیم اعدادمون دوییه دیگه، درسته؟ ببینید 3 تا بیت، 3 تا 8 بیت خالی داره برای تعداد کامپیوترها و دیوایس هایی که میخوان به شبکه ما متصل بشن. یعنی تو هر بیت از اینها بچه ما میتونیم از 0 تا 255 عدد قرار بدیم که تعداد نتورکه که میشه تقریبا، حالا توی جدول دیگه براتون کامل توضیح میدیم به چه صورته. بذارید من یه جدول دیگه تون بذارم اینجا، تو این جدول فکر میکنم کنار هم دیگه قرار بگیره خیلی قشنگتر میتونیم ببینیم. یه جدول دیگه بذارم براتون. بچه این جدول رو ببینید، میبینید همه این جدول رو؟ 2 به توان 32 آقای، الان اینجا ببینید 2 به توان 32 آی پی میتونیم تولید کنیم. کل آی پی هایی که میتونیم تولید بکنیم که تقریبا میشه 4 میلیارد خورده ای. حالا اون بعد 2 به توان 32 تعداد کل کامپیوتر هامونه. ببینید گفتیم کلاس A اعداد بایت اول 10 شون که ما اینجا اگر قرار بدیم میگیم W، حالا W X Y Z. بذارید من یه ببینید اینجا اگر بچه ما اینها رو W X Y Z قرار بدیم، این عدد بایت 10 اولمون که گفتیم از 1 تا 126 تو کلاس A مون تو نتورک آیدی ما قرار میگیره که گفتیم شبکه های بزرگ رو داره هندل میکنه و تعداد شبکه هاش گفته چند تاست؟ صد و 26 تا شبکه میتونه ایجاد بکنه. تعداد بیت های شناسه میزبانش چند تاست؟ ما گفتیم که هر کدوم از این هر بیتی 8 تاست و هر آی پی از 4 تا 8 بیت تشکیل میشه. 24 تا، یعنی 3 تا 8 اینجا بیت های شناسه میزبان میتونه بهش تعلق بگیره تو کلاس A. ببینید بچه چقدر تعداد کامپیوترهایی که میخواد به این شبکه اضافه بشه چقدر میتونه زیاد باشه که عددی که براش در نظر گرفته شده 16,777,214 تاست. میبینین؟ حالا یه سوال اینجا مطرحه، گفته 2 به توان 24 منهای 2. خب ما اینجا بچه ها گفتیم اینا رو دو دیگه 3 تا بیت 8 تایی داریم، 3 تا 8 بیت داریم، درسته؟ 24 تا. پس 2 به توان 24 منهای 2. منهای 2 چیه؟ همون بچه ها عددهایی که هستش که ما گفتیم که از 0 تا 255
0 و 255 برای ما قابل استفاده نیست. یعنی تو شبکه ها یه نتورک آیدی یه هاست داریم، گفتیم که اینها برای ما قابل محاسبه نیستش، یعنی ما نمیتونیم به عنوان آی پی ازش استفاده کنیم. ما نمیتونیم توی قسمت شناسه آیدیمون، توی شناسه آیدی هاستمون یا آیدی میزبانمون از عددی به عنوان 0 استفاده بکنیم. یعنی من نمیتونم اینجا تو نتورک بذارم 4 تا 0. این آی پی رزروه، پس من اینو نمیتونم بذارم. هیچ وقت تو شناسه آیدی 0 قرار نمیگیره. شناسه هاست ببخشید. پس اینجا ما دو تا عدد رو کم میکنیم، میگیم 2 به توان چند تا بیته. میخوایم ببینیم تعداد کلاس آی پی هایی که تو کلاس بی در بیاریم چند تاست. از 0 تا 255. باریکلا آی فروردین. حالا الان بحثمون اینه که میخوایم تعدادش رو در بیاریم، میگیم 2 به توان 24 0 تا 255 رو که اصلا باش کاری نداریم، 0 و 255 رو میذاریم کنار، پس منهای 2. 24 از کجا آوردیم؟ این 2 به توان 24 از کجا اومد بچه ها؟ سه تا 8 بیت به عنوان بیت میزبان بود. باریکلا. خب بذار من از یکی دو تا از دوستان بپرسم. آقای کابلی. آقای کابلی آقای کابلی، عدد 24 از کجا اومد؟ بفرمایید. الو. خب بفرمایید آقای کابلی. من ببخشید یه لحظه این سیستممو باید درست میکردم. بفرمایید آقای کابلی، منتظر شماییم. ما زمانمون رو نگیرید لطفا. بچه‌ها میکروفونتون فعال باشه دیگه. آقای کابلی. ایشون مجددا مثل اینکه میکروفونشون ایراد داره. ما هرچی هم تذکر میدیم آقا میکروفوناتون رو درست بکنید، ولی خب متاسفانه گوش نمیدن، کسی گوش نمیکنه. آقای رضالو، اون دوستانی که اسامیشون رو گفته بودیم هفته پیش برای من ارسال بکنین مجددا اسامیشون رو. آقای سهیلی، آقای علیرضا سهیلی. خب استاد الان صدای آقای من میاد؟ سهیلی. صدا میاد استاد؟ بله آقای سهیلی، این 2 به توان 24 ما از کجا آوردیم؟ یه توضیح بدید، هم ما یه بار دیگه گوش بدیم و شما هم یه توضیح برای دوستان بدید. تعداد بیت های شناس شبکمون 8 تاست و 3 تا 8 تایی میشه 24 تا و چون بیت های ما دو دویه میشه 2 به توان 24. صدای من میاد؟ بله بله بفرمایید. گفتم ما تعداد بیت های شناسه شبکه کلاس A مون 8 تاست. 3 تا 8 تا میشه 24 تا و چون دو دویی هستن 2 میشه به توان 24. اون منفی دویی هم که داره به خاطر اینه که 0 و 255 حساب نمیشه. درست، بسیار عالی. میکروفونم قطع کنم؟ بله.
خب پس الان تعداد کامپیوترهایی که تو شبکه‌های کلاس سی میخوایم استفاده کنیم چند تاست بچه‌ها؟ آقای مهرانپور میکروفونتون رو فعال کنید. فکر کنم آقای مهرانپور چرا 255 تا 254 تا آقای مهرانپور؟ استاد شما گفتین کلاس سی بودم، یه دوستان فکر کنم شنیدن. حالا اگر اشتباه شده عذرخواهی میکنم. کلاس A منظورم بود. کلاس A تعداد کامپیوترهایی که میتونه متصل شه چند تاست؟ 16 میلیون 77. تعداد شبکه هاش چند تاست؟ تعداد شبکه‌هاش هم 226 تا دیگه. یعنی چی تعداد شبکه های مهرانپور؟ یعنی تعداد شبکه‌هایی که میتونن از اون رنجی که ما داریم استفاده کنیم. تعداد آره، شبکه‌هایی که یعنی میتونن میتونیم رنج یه آی پی رو نت بگیرن. ببینید بچه‌ها، ببینید اینجا میخوام شبکه رو براتون توضیح بدم. یعنی یه شبکه میتونه شناسه آیدیش 1 باشه، یه شبکه میتونه شناسه آیدیش 2 باشه، یه شبکه میتونه شناسه آیدیش 3 باشه. پس ما تو کلاس A 126 نوع شبکه میتونیم ایجاد بکنیم. یعنی با 126 تا آیدی های مختلف میتونیم شبکه ایجاد بکنیم که هر کدوم هم تعداد 16 میلیون و 777 و 7214 تا به ما میتونه آی پی بده. کسی از متوجه نشده باشه اینو تا بریم تو کلاس های بعدی هم صحبت بکنیم. بفرمایید آقای سهیلی. استاد الان صدای من میاد؟ بفرمایید. این 126 تا که تو جدول نوشته تعداد شبکه، خب به معنی اینه که ما 126 تا سیستم داریم یا 126 تا شبکه داریم. ببینید بذارید من یه لحظه استوب کنم اینو. خب ببینید بچه‌ها، اینجا گفته از 1 تا 126 ما میتونیم آی پی ایجاد کنیم، درسته؟ یعنی اینکه الان میتونیم بگیم آی پی مالا مثلا 2 دات مثلا 5 دات مثلا 10 دات 2، درسته؟ این آی پی 2 ما چیه تو کلاس A؟ این الان کلاس این آی پی چنده؟ کلاس این آی پی چه کلاسیه؟ بگید من بنویسم. کلاس A. خب کدوم بیتش به عنوان شناسه اول ماست؟ بگید من با کدوم عدده که به عنوان شناسه نتورک منه، بگید من رنگش رو عوض بکنم. عدد 2، درسته. عدد 2 رو من قرمز میکنم. خب حالا الان من این عدد 3 تا بیت به 3 تا اکتای بعدی، یعنی 3 تا قسمت بعدی، خب بچه ها به عنوان شناسه هاست های من که میتونه قابل تغییر باشه.
یعنی اگر من بیام اینجا 2 دات دوباره بگم 5 دات 10 دات 25 دوباره آدرس نتورک من میشه 2. پس من الان شبکم شناسه‌اش چنده؟ شناسه شبکه‌ای من 2. پس یه شبکه‌ای دارم به نام شبکه 2 با کلاس A. حالا الان میام اینجا میگن 10 دات 10 دات 20 دات 11. درسته؟ کلاس آی پی چنده دوباره بچه‌ها بگید بنویسم کلاس A. خب نتورک هم چنده؟ نتورک آیدیم چنده بچه‌ها؟ نتورک آیدیم 10. خب من چند تا میتونم شبکه با نتورک آیدی های مختلف ایجاد کنم؟ مگه نگفتم اعداد بایت اول 10 دهیش از 1 تا 126ه. یعنی میتونم بیام اینجا دوباره بگم 126 تا شبکه میتونم ایجاد کنم، بگم دوباره 11 دات 23 دات مثلا 76 دات 10. درسته؟ دوباره نتورک من این خودش یه شبکه‌ایه که نتورک آیدیش فرق میکنه. 126 تا شبکه میتونم ایجاد بکنم. متوجه شدین؟ تعداد هاست هایی که میخوام ایجاد بکنم اینها هست. تعداد هاستام این 8 بیتی هم هست. 3 تا 8 بیتی هایی که اینجا دارم. درسته؟ الان اینم کلاس A ما قرار گرفت. الان اونم خدمتتون میگم. ببینید بچه‌ها یه سری آی پی ها آی پی های رزرو، یعنی آی پی هایی هست که شما به عنوان رزرو ازش استفاده میکنید. گفتم ببینید الان ما تو الان این آی پی رو بچه‌ها، این آی پی به نظرتون آی پی الان این آی پی هستن؟ این آی پی رزروه. 127 آی پی لوپ بکه. بله. حالا نه ببینید اون اصلا جداست بچه‌ها، ما لوپ بک و اینا رو بعداً صحبت کردیم در موردش، ولی صحبت می‌کنیم باز. مسئله مهم الان اینیه که شما بدونید که الان تعداد شبکه هایی که میشه ایجاد کرد یعنی چی. کسی هست متوجه این تعداد شبکه ها نشده باشه؟ آقای نعیمی متوجه نشدین؟ کی متوجه نشده؟ هر کی متوجه نشده بگه من مجدد توضیح بدم. خب آقای باشتینی میکروفون تو فعال کن، با هم دیگه بریم جلو ببینیم کجا شما متوجه نشدی. آقای باشتینی الو استاد صدای منو دارید؟ بله یه مقدار بلندتر بفرمایید. اوکی من صدای منو بلندتر.
استاد صدام الان بلندتر شد؟ بله بفرمایید. بله آها. استاد ما یه تیکر نفهمیدیم، یه ذره از وسط درس اومدیم، یعنی اون موقع که داشتین تعداد شبکه ها رو توضیح میدادید نبودم اون موقع، یعنی وسطش اومده. آقای باشتینی، ما توی اینجا الان گفتیم که سه مورد آی پی رو داشتیم در موردش توضیح میدادیم، کلاس A، کلاس B، کلاس C. درسته؟ بله بله. کلاس A مون گفتیم نتورک آی پی چند بیته 8 بیت. که میشه شناسه شبکه. درسته؟ بله درسته. جدول بالامون هم آوردیم. تعداد میزبان، تعداد شناسه های میزبانمون چند بیته 24 بیت. 4. تعداد این میزبان ها باید آی پی های متغیر باشه دیگه. چیزی که ثابت هست نتورک آی پی شناسه شبکه. بله. برای اینکه تعداد میزبان ها رو به دست بیاریم میگیم 2 به توان 24 منهای 2 تعداد آی پی برای ما میزبان به هر شبکه ما منحصر است. گفتیم کلاس A از عدد 1 تا 126. درسته؟ بله. یعنی تعداد شبکه‌هایی که میتونه ایجاد کنه عدد 1 2 3 4 5 6. ببین اینا که با قرمز کشیدن هر کدوم درسته. آیدی های شبکهش متفاوته دیگه. آره متوجه شدم الان، یعنی فکر کنم مثلا واسه همین آی پی 2 که نوشتین 16 میلیون و 700 و مثلا اینقدر تعداد 2 به توان 24 تا شبکه میشه ایجاد کرد واسه همین شبکه آی پی 2. الان میتونم با این آی پی، خب الان اینجا آی پی 2 رو زدم، الان آی پی 125. درسته؟ بله. شناسه آیدیش چند میشه؟ الان شبکه‌اش 125 بعد به تعداد 2 به توان 24 میتونیم شبکه براش ایجاد کنیم، آی پی براش ایجاد الان کنیم. از 126 میتونم شناسه شبکه ایجاد کنم. درسته؟ بله بله. از همین 2 به توان 24 نه 126 تا 126 تا شبکه میشه تولید کرد که الان میتونیم بهش 2 به توان 24 هم آی پی بهش بدیم دیگه. درست میگم؟ کلاس درست. متوجه شدی؟ بله بله. استاد ممنون. خب از دوستان کسی دیگه هست متوجه نشده باشه؟ آقای ناظری بفرمایید. آقای ناظری. سلام استاد، صدای من میاد؟ بله بفرمایید. استاد این قسمتی که میگه تعداد میزبان در هر شبکه خب به دست میاد 32 تا بیت داریم مثلا به توان میرسونیم و به دست میاد، ولی اونور نوشته تعداد شبکه ها که نوشته 126 16384. میخوام بدونم این تعداد شبکه ها فرمول خاصی داره که به دست میاد یا همینجوری حفظ کردنیه؟ مثلا تعداد میزبان در شبکه خب با یه فرمولی به دست میاد، ولی تعداد شبکه ها متوجه نمیشم چه جوری به دست میاد مثلا حفظ کردنی. ببین الان ببین شما به تعداد اون قسمت شناسه آیدیت خب هر چقدر عدد بتونی بذاری میشه چی؟ میتونی براش تعداد شبکه به وجود بیاری. الان توی بالا چند تا عدد چند تا شبکه میشه ایجاد کرد؟ برای شبکه کلاس A 126 تا برای قسمت شبکه 16 میلیون خورده‌ای برای میزبان ها. توی حالا کلاس B نوشته 16384 تا. چرا تعدادش بیشتر میشه؟ سوالم همینه دقیقاً، چرا مثلا این 16384 کجا اومد؟ میشه. ببین ما توی کلاس A به دلیل اینکه کلاس آیدیمون فقط 8 بیته خب ما تعداد شبکه هایی که ایجاد میکنیم محدوده، ولی تو کلاس B شناسه آیدیمون چند تاست؟ 24 تا. نه ببخشید. آره دیگه درست 16 تا 16. دقیقاً پس تعدادش میشه 16 بیت. تعدادش بیشتر میشه. تو کلاس C شناسه شبکمون چند بیته؟ اینجا نوشید 24 تا. 24 تا. بله. میشه چقدر؟ 24 رو
بتوان دو بتوان 4 برسونی. البته معذرت میخوام، توی کلاس C باید 2 بتوان 8 برسونیم که میشه 254 تا میزبان و تعداد شبکه ها هم که نوشید 2 میلیون. الان میخوایم ما الان شبکه‌مون رو میخوایم 2 میلیون و 2 میلیون خورده دیگه، 2 میلیون و 97,150. ببین به تعداد هاست هامون، به تعداد نتورک آیدی هامون میتونیم شبکه ایجاد بکنیم. اینجا 16 بیته، اینجا 24 بیته، اینجا 16 24 8. خب تعداد 2 به توان 8 هم میتونیم آی پی بدیم که کلاس C رو حالا الان توضیح میدیم. متوجه شدین؟ هرچی بله. تعداد نتورک آیدی هامون بیشتر باشه، تعداد بیت های نتورک آیدیمون بیشتر باشه، شبکه های بیشتری میتونیم ایجاد کنیم، یعنی شبکه های مجزا از هم دیگه. الان آقای فامیلیتون چی بود شما؟ نظری پور. آقای نظری پور، الان این آی پی من با این آی پی من توی شبکه؟ بله دیگه، چون تو کلاس A هستن. نه توی شبکه نیستن ولی تو کلاس A هستن. پس شبکه ها جداست، یعنی من 126 تا شبکه مجزا میتونم ایجاد بکنم که هر کدوم از این شبکه ها میتونه 16 میلیون کامپیوتر میزبانش باشه. درسته؟ متوجه شدم، ممنون. خواهش میکنم. خب دوستان دیگه کسی سوالی نداره؟ بچه این مبحث خیلی مهمه، تو از اینم ما سوال حتما توی امتحانتون خواهیم داشت. به همین دلیل خواهش میکنم خیلی توجه کنید به این موضوع. خب آقای دیگه کسی سوالی نداره؟ اگر کسی سوالی نداره یه منفی بذارید همگی بچه‌ها، بریم سراغ کلاس C هم توضیح بدیم. ما که الان متوجه شدیم که کلاس B کلاس C چی هستش، برای چه نوع شبکه هایی به کار میره، به چه دردی میخوره و تعداد آی پی هایی که مورد استفاده قرار میگیره و تعداد بیت های شناسه شبکش و تعداد بیت های شناسه میزبانش هم کاملا باهاش آشنایی پیدا کردیم. حالا میایم سراغ کلاس B. بچه کلاس B تو شبکه داشته باشیم تو کلاس های آی پی. پس کلاس آی پی ما ربطی به رنج شبکه ما نداره. ما میتونیم مثلا کلاس C داشته باشیم توی شبکه ولی با رنج های مختلف، هر شبکه یه رنج مختلفی داشته باشه. وقتی اسم رنج رو میاریم یعنی داریم شبکه های مجزا از هم دیگه درست میکنیم. توی ویلن اومدیم گفتیم که مثلا شبکه های مجزا از هم و برای اینکه بخوایم همدیگر رو ببینن توسط یک سری دستوراتی مثل دستورات روتینگ یا ویلن بندی کردن میتونستیم شبکه های مجزا از همدیگر رو با مسیریابی بتونیم ببینیم. یعنی هر شبکه یک برودکست دامین بود. یادتونه سر کلاس حضوری بهتون گفتم یک برودکست دامین این میمونه که ما توی کلاسی نشستیم مثلا همون سایت 1 بود، سایت بغلیمون میشد سایت 2، یعنی اون نتورک آیدی ما 1، نتورک آیدی سایت بغلی میشد 2. شناسه کلاس های آی پی شناسه هاش با هم دیگه متفاوت میتونه باشه. پس این رو نمیتونیم بگیم که کلاس آی پی فقط مثلا یه رنج آی پی میخواد استفاده بکنه. اینو خیلی دقت بکنید بچه‌ها.
تعداد شبکه هایی که تو هر کلاس آی پی استفاده میشه متفاوته. بستگی به نتورک آیدی هایی داره که ما میتونیم بهش شناسه اختصاص بدیم. خب تو کلاس B چند تا نتورک آیدی داریم؟ چند بیت داریم؟ شونزده بیت داریم. تو هر اکتمون یا تو هر 8 بیتمون چند تا عدد میتونیم بنویسیم بچه‌ها؟ تو هر اکتمون چند تا عدد میتونیم بنویسیم؟ منظورمون اینه که یعنی الان اینجا ببینید صفر تا 255 صفر و 255 رو نمی نویسیم بچه ها. گفتیم صفر و 255 اعداد رزرو ما هستن، اصلا استفاده نمی کنیم. الان اینجا رو نگاه بکنید، ما ببینیم از صفر تا 255 ببینید هر کدوم از اینها اگر من بذارم چند تا عدد جا میشه؟ هر 8 بیت چند تا عدد توش جا میشه؟ الان توی DNS سرورها یا اینجا چند تا عدد تو هر 8 بیتمون چند تا عدد داریم جا میدیم؟ حالا بچه یه چیزی جالب در مورد خود ویندوز بگم. ببینید الان اگر من بیام توی ویندوز، خب خودش سابنت مسکش رو حساب میکنه بستگی به نوع کلاساش. گفتیم که 3 تا عدد. گفتیم که کلاس A چند تا از چند آی پی باید شروع بشه؟ یعنی اگر من اینجا رو بذارم 1.25 دات مثلا 1.22 سابنت مسکم رو چند میده؟ یعنی میگه این شناسه آیدی 255 شناسه آیدیم 1 و اینها رو تو میتونی عدد دیگه ای توش بذاری. شناسه هم میشه همین 255 اینجا یه دونه هستش 1 تا 126. اگر اینو بکنم 125 دوباره سابنت مسکم این میشه. ولی اگر بیام بچه‌ها ببرمش تو کلاس B 100 تا 125 کلاس A بود دیگه، درسته؟ حالا ببینیم خود ویندوز اینجا سابنت رو چند تشخیص میده. ببریمش اینجا بر اساس کلاس آی پی ها داره تشخیص میده دیگه. ببریمش تو کلاس B. کلاس B گفته چند؟ از چند تا چند؟ گفته 128 تا 191. من بیام بگم آدرس آی پی 129 10 2.3 چند تا میگه؟ شناسه آیدی من چنده؟ یعنی 129 و 10 من تو کلاس A بچه ها ثابته. من نمیتونم تغییر بدم نتورک آیدی هامو. سابنت این عددی که نوشتم چیه؟ اگر کلیک بکنم میاد. سه تا 255. منظور از این 3 تا 255 چیه؟ من چه عددهایی برای من به صورت ثابت هست که به عنوان نتورک آیدی من شناسایی میشه؟
نتورک آیدی من کدوم اعداد هستن؟ کلاس سی هستیم. بله. بله. پس 192 168 2 دوستان به صورت نتورک آیدی من هست و توی شبکه قابل تغییر نیست. من میتونم اینجا الان عدد صفر رو بذارم. الان میتونم اینجا به عنوان چیز عدد صفر رو بذارم. دقیقاً چون عدد صفر توی میزبان ها اعداد رزرو شده است، یعنی اصلا امکان استفاده توش وجود نداره. خب کلاس A و B رو که بچه گفتیم، پس دو تا یعنی از 128 تا 191 میتونه اعدادی باشه که به عنوان نتورک آیدی توی اینها قرار بگیره و حدود 65534 تا باشه. حالا ما چرا اومدیم گفتیم 2 به توان 16 منهای 2؟ چرا اینجا عددمون 2 به توان 16 شد؟ تعداد میزبان هامون تو هر شبکه چرا شد 16؟ دقیقاً هاست آیدی ما 2 تا 8 بیته، یعنی 16 بیت منهای 2 یعنی 65534 تا آی پی میتونه تولید بکنه. خب دوستان یک ساعت 1 تا 1:10 1 یه استراحتی بکنیم، بعد مجدد برمیگردیم باقی کلاس رو میریم جلو. تا 1:10 آقای رضالو بچه ها تا 1:10 یه استراحت کوچولو بکنیم، یه بریک بریم، بعد مجددا برمیگردیم سر کلاس، ادامه بحث آی پی ها رو با هم دیگه جلو میریم. دوستان صدای من هست؟ بسیاره. ادامه رکورد رو بزنیم. خب توی کلاس B دوستان میخوایم یه مثالی در مورد کلاس آی پی آی کلاس B بزنیم. خب از چه عدد تا چه عددی گفتیم تو کلاس B میتونیم ایجاد بکنیم؟ $128 تا 191 چند تا شبکه بود؟ یعنی اینکه اگر من بیام بگم 128 دات 191
32. ببینید دوستان سوالی دارم. بفرمایید آقای فروردین اگر سوالی دارید. دو به توان دیگه باید به دست بیارید دیگه. برادر عزیزم، 2 به توان 2 منهای 24 عددش چند میشه؟ و شما باید محاسبه بکنی. یعنی چی؟ یعنی 16 میلیون خورده ای؟ بستگی داره. حالا به نوع سوال بستگی داره. خب بچه ها اینجا الان من میام میزنم 127 دات 253 دات 2 دات 1. این آی پی کلاس بی هست یا نه؟ من بچه یه لحظه سیستم هنگ کرده، اجازه بدید ببینم چرا. آی پی لوپ بکه. جلسه پیش در مورد لوپ بک توضیح دادیم. خب اشکالمون اینجا چیه؟ اینجا ما بذارید ما اول اینجا یه کلاس ای بنویسیم. اینو با رنگ بنفش کنیم. میخوایم در مورد آی پی. الان تصویر درست شد بچه ها؟ خب بسیار عالی. خب شما به من بگین چند تا من الان نتورک آیدی دارم یا شناسه شبکه دارم بچه ها؟ چند بیت نتورک آیدی و نتورک شبکه دارم توی کلاس بی؟ میگم 190 127 128 128 دات 123 دات 231 دات 234. الان این کلاس آی پیم درسته؟ این آی پیم درسته تو کلاس بی قرار گرفته. میخوایم جدا بکنیم نتورک آیدی و هاست آیدی رو میخوایم اینجا مشخص بکنیم. اول مشخص کنیم که کلاس آی پی که اینجا نوشتیم درست هست یا نه. خب نتورک آیدیش کدوم اعداد میشن؟ بگید من با رنگ قرمز جدا بکنم.
128 123 درست. و هاست آیدیمون دوکت اول میشه نتورک آیدی و هاست آیدیمون میشه، ما بیایم اینجا نتورک آیدی. حالا این ور چی میشه اینجا؟ هاست آیدی. خب برای این قسمت چطور بچه ها بیایم توی کلاس A هم این نتورک آیدی و هاست آیدی رو بذاریم. کلاس A رو که مشخص کردیم، حالا اونم میذاریم. خب حالا بریم بعدی، دوباره یه چند تا آیدی دیگه، آی پی دیگه تولید کنیم. 125 دات 121 دات 1 دات 2. آیا این جزء کلاس چی محسوب میشه؟ چه کلاسی محسوب میشه؟ آی سهیلی این کلاس Aه؟ این آیدی این آی پی کلاس Aه؟ این چرا کلاس Aه؟ آقای کابلی و آقای چرا کلاس Aه؟ چرا کلاس Aه؟ میکروفون رو فعال کنیم آقای سهیلی بگه. استاد صدای من میاد؟ بفرمایید آقای سهیلی. چون قسمت اول یا اکت اول 125 عددهایی هم که برای کلاس A به کار میره 1 تا 126. باریکلا درسته. پس بچه ها ببینید اینجا چون عددی که داره توی نتورک آیدی به کار میره اعداد بین 1 تا 126، یعنی که اون الان چطور آقای سهیلی؟ الان به من بگی. الان من اینو میکنم 230. الان چطور؟ این کلاس آی پی چنده بچه ها؟ الان هم فرقی نکرد چون اکت اولمون همون 125. خب پس اکت اولمون میشه چی اینجا؟ نتورک درسته؟ بله بله. سه تا اکت بعدیمون چیه؟ بفرمایید. میتونم یه سوال بپرسم؟ توی کلاس بفرمایید. A بله. چجوری اکت اولها به عنوان نتورک آیدی حساب میشن ولی توی کلاس B هم اکت اول و هم اکت دوم رنگ قرمز به در خاطر اومده؟ کلاس بندیه دیگه. ببین اصلا اسمش کلاسه، داریم کلاس بندی میکنیم آی پی رو. این یه قانونه. یعنی خاصیتش اینه که کلاس B دو اکت اولش نتورک حساب میشه و کلاس A اکت اول. بله. برای اینکه ما اگر بخوایم تعداد آی پی های بیشتری رو به میزبان هامون بدیم، مثلا شرکت های آی اس پی میخوان تعداد میزبان های بیشتری دارن، از چه کلاسی استفاده میکنن؟ ما الان یه شرکت آی اس پی هستیم بچه‌ها، درسته؟ تعداد میزبان هامون تو شبکه الا ماشاءالله زیاده. ما باید چه رنجی استفاده کنیم؟ ببینیم کدوم آی پی میتونه تعداد میزبان بیشتری رو
در شبکه قبول بکنه. درسته یا نه؟ ما میاییم باید بچه ها با توجه ببینید، چون ما قبل از اینکه شبکه رو بخوایم راه اندازی بکنیم، من قبلا خدمتتون گفتم قبل از اینکه ما بخوایم یه شبکه‌ای رو راه اندازی بکنیم، خب ما میایم چیکار میکنیم؟ میایم نیاز سنجی میکنیم. نمیتونیم بیایم همینجوری بگیم یه رنج کلاس A بدیم یا B بدیم. وقتی میدونیم توی شبکه‌ای مثلا 1000 تا کامپیوتر، 2000 تا کامپیوتره، ما شاید حتی بتونیم با همون کلاس C آی پی مون رو، شبکه‌مون رو ایجاد بکنیم. باید ببینیم که بچه‌ها یه لحظه من دوستان عذرخواهی میکنم. خب کجا بودیم؟ داشتیم چی رو میگفتیم بچه‌ها؟ پس اینجا الان نتورک آیدی ما و هاست آیدی ما دوباره مجدد تغییر کرد. کلاس آی پی مون اینجا چی شد؟ اینجا ما می نویسیم نتورک آیدی هاست آیدیمون کلاس A قرار گرفت. خب بچه در مورد این بحثی که صحبت کردم گفتم که خیلی مهمه که شما بدونید چطور باید تو شبکه ها نیازسنجی بکنید. میگم یه وقتی هستش تعداد شبکه های ما زیاده، مثلا رو شبکه های ون میخوایم کار بکنیم، بچه باید از کلاس های A و B استفاده کنیم. هیچ وقت تو شبکه های ون یا شبکه های اینترنت آیا شما دیدین آدرس آی پی مثلا باشه 192.168 مثلا 2.1؟ ما این کلاس بندی های آی پی رو انتخاب میکنیم به این جهت که بچه ها کانفلیکت بین آی پی هامون پیش نیاد. فرقی نمیکنه اگر شما روی سرورتون آی پی 2.1 رو بذارید و حالا 192.168.2.1 رو بذارید و از یه جای دیگه بخواید بهش وصلید و اتفاقا تو شبکه لن شما این آی پی 2.1 استفاده شده باشه، خب شما با مشکل روبرو میشید. ما به خاطر عدم کانفلیکت و عدم تداخل بین آی پی ها برای هر کاری تو دنیای نتورک میایم یک نوع کلاس آی پی رو انتخاب میکنیم. اگر میخوایم رو کلاس آی پی های میخوایم رو شبکه های ون بریم، خب از کلاس A استفاده میکنیم. رو شبکه های من میخوایم بریم، ترجیح میدیم به خاطر حالا ارتباطات بین ساختمانی و شهری که ایجاد کردیم رو شبکه های من، بیایم از آی پی های کلاس B استفاده بکنیم و مثلا توی شبکه های لن و لوکال بیایم از آی پی های کلاس C استفاده کنیم. این یک پروتکل و یک قراردادیه که توی دنیا بین دنیای آیتی و فناوری اطلاعات بین شبکه کارها و متخصصین شبکه اجرا میشه. یعنی اگر من بیام بخوام یک شرکت ISP رو راه بندازم، هیچ وقت نمیام از کلاس آی پی های چی استفاده بکنم؟ کلاس آی پی های C استفاده بکنم. پس میام از کلاس آی پی های A استفاده میکنم. الان نگاه بکنید بچه‌ها، اگر من بیام اینجا یه دونه پینگ بگیرم، ببینید پینگ google.com، ببینید آی پی چی به من برمیگردونه. ببخشید اینجا ما اشتباه زدیم. 142 آی پی داره به ما برمیگردونه. چه کلاسیه؟ چه کلاسی استفاده کرده؟ کلاس B. حالا الان بیایم بزنیم پینگ
مایکروسافت چه کلاسی استفاده کرده بچه ها؟ مایکروسافت چه کلاسی استفاده کرده؟ بچه ها مایکروسافت چه کلاسی استفاده کرده؟ آقای باشتینی، آقای مهرانپور. کلاس A. پس بچه ها متوجه شدیم برای چه رنج از شبکه هایی میایم استفاده میکنیم، چه نوع شبکه‌مون مهمه که چه نوع آی پی ای چه کلاسی استفاده بکنیم. الان مثلا اگر ما بیایم بگیم مثلا پینگ دات آسیا دات آی آر، پینگ دات آی پی که استفاده کرده چه کلاسیه؟ کلاس B. خب بسیار عالی. کلاس C بچه ها، بریم سراغ کلاس C رو توضیح بدیم. کلاس C گفته نتورک آیدی چند تاست؟ از چند شروع میشه تا چند؟ صد و 223. ما به بچه ها این آی پی رو به عنوان آی پی های شبکه لن میشناسیم. معمولا هم دیدین همیشه داریم از آی پی 192.168 مثلا 20 30 40 50 10 0 1 0 2 از این داریم استفاده میکنیم و به تعداد شبکه هایی که داره میشه ازش استفاده کرد 2 میلیون شبکه 2,097,152 تا شبکه مجزا از همدیگه میتونیم ایجاد بکنیم. به خاطر اینه که تعداد بیت های نتورک آیتیش 3 تا 8 هستش و تعداد هاست داشت یعنی تعداد میزبان های شبکه، تعداد میزبان توی هر شبکه 2 به توان 8 منهای 2 یعنی 254 تا. از 0 تا 255 میتونه به ما آی پی بده. بیایم بچه در مورد کلاس های آی پی سی یه مثال بزنیم، بگیم که چه کلاسی رو ما میخوایم ایجاد بکنیم. یه مثال بزنیم الان ببینیم رنج آی پی که ما اینجا گرفتیم چنده. یه دستوری داریم آی پی کانفیگ که حالا در مورد این دستورات تو جلسات بعد ما صحبت میکنیم، دستورات کامند پرامپت. آی پی کانفیگ آی پی که اینجا گرفتم بچه ها چه رنجیه؟ خوب دقت بکنید کلاسش کلاس A هست ولی تعداد آی پی هایی که به میزبان میتونه بده چند تاست؟
نه دقت بکنید بچه، در مورد اون سابنته یه توضیح دادیم دیگه، اگر یادتون باشه اومدیم الان سابنت مسک این چنده؟ این خیلی مرتبطه، کلاسمون کلاس A درسته، ولی این به این که چه تعداد میتونه میزبان قبول بکنه برمیگرده به سابنتینگ. حالا در مورد سابنتینگ ما توضیح میدیم. این فکر میکنم ببینید آی پیش 192، سابنتینگش فکر میکنم 125 تا آی پی میتونه به ما ارائه بده. درسته کلاس A هست ولی سابنتینگش داره میگه که 3 تا 255، یعنی این 3 تا اکت نتورک آیدیش 10 1 ثابته، 14ش هم چون صفر نیست 192 فکر میکنم این صفر نیستش 192 دیگه. تعداد آی پی هایی که داره ارائه میده 20 فکر میکنم 125 تا میشه بچه ها، اگر دقت بذارید یه لحظه اسلش 28 میشه. ما برای به دست آوردن آی پی ها هم به راحتی میتونیم بچه ها اینجا بدون اینکه درد دنیای اینترنت چرا اینجوری شد؟ آی پی کلکیولیتر. بالایی رو باید بزنیم. اینجا میتونیم بچه ها تعیین کنیم، درسته کلاس آی پی اون کلاس A، ولی تعداد کامپیوترهایی که میخواد میزبان بشه قابلیت این رو داره کلاس A ما. خب ببینید کلاس A B C قابلیت این رو داره که ما بتونیم حالا با توجه به سابنت تعداد آی پی ها رو براش مشخص بکنیم. اگر من الان گفتم چند بود آی پی 10.10.1.0 اسلش 28 فکر میکنم بچه ها، بذارید من بزنم 240 نه 192 ببخشید اسلش 26. تعداد آی پی هایی که میتونه به من بده چند تا سلام کنه؟ 64 تا. یوزدش چقدره؟ برودکستش 1063 از 10 صفر شروع میشه، یعنی از 10 1 یوزیبل هاست آی پی رنج از 1 تا 62 آی پی میتونه ایجاد بکنه. این بستگی به سابنتش داره بچه ها. کلاسشو گذاشته چه کلاسی؟ کلاس C. به چه دلیل؟ به این دلیل که 3 تا نتورک آیدی داره، یعنی ما اومدیم اینجا 3 تا نتورک براش تعریف کردیم. 3 تا نتورک آیدی یعنی 10 10 1 چجوریه؟ 3 تا نتورک آیدی داره، به خاطر همین کلاس C قرار داده. حالا اگر من بیام اینجا خب این رو ببینید بچه ها بکنم 255 خب ببینید تو چه کلاسی میره. چند تا آی پی بچه ها شده؟ از 10 1 1 10 0 0 1 تا چند کلاسش تغییر کرد بچه ها. چی شد؟ کلاسش شد A. اینجا سابنتینگ خیلی مهمه. پس بچه ها ما اگر یه وقتی تو شبکه ها مثلا من الان اومدم از یه رنج آی پی کلاس A استفاده کردم، ولی در عمل به خاطر اون بحث تعداد نتورک هایی که نتورک آیدی هایی که مشخص کردم و گفتم 3 تاش ثابت باشه، عملا دارم آی پی کلاس C رو استفاده میکنم. پس این سابنتینگ رو بچه ها شما خیلی دقت بکنید. اگر به شما گفتن که مثلا سابنتش 255 255 255 صفره، این دیگه آی پی هستش که شاید به صورت شکلی
تو کلاس A قرار گرفته باشه نتورکش، ولی برای اینکه 3 تا نتورک آیدی روش مشخص شده روی کلاس C قرار میگیره. ما بیشتر برامون مهمه که اون نتورک آیدیه و هاست آیدیه برای ما بچه ها مهمه. تا زمانی که نتورک آیدی و هاست آیدی به اون کلاس های خودش توی کلاس های خودش قرار گرفته باشه، استانداردش به هم نخواهد خورد. استاد کسی سوالی نداره بچه ها؟ من داره کلاس C رو که امتحان کردید یک بار دیگه امتحان کنید تا ما هاست آیدیشو ببینیم. آره ببین تو کلاس C قانون چی بود؟ آقای شما کی هستین؟ آقای سهیلی هستم. سهیلی. تو کلاس C قانونمون چی بود طبق این عکس؟ کلاس C گفته که 3 تا نتورک آیدی داره یه هاست. 3 تا نتورک آیدی میشه چی؟ 3 تا 255 صفر. درسته؟ حالا این صفر میتونه هر چی باشه. ما اگر 3 تا نتورک آیدی رو به صورت ثابت استاتیکش بکنیم، عملا داریم هر آی پی رو بزنیم میشه چی؟ میشه کلاس C. یعنی الان من میام اینجا ببینید دوباره بچه ها میام یه رنج آی پی رو میدم، میگم رنج آی پی 129 دات 21 دات نه 129 دات 129 دات 123 کلاسمون چند بود؟ 129 129 130 دات 52 دات 0. خب اسلش میکنمش 24 اسلش 24. ببینید چند تا آی پی بهمون میده. کلاس خواب کردیم دیگه، درسته بچه‌ها؟ کلاس آی پی اون رو چند داد؟ کلاس C. به چه دلیل؟ نتورک آدرسمون اومد. ببینید اینجا الان توی این قسمت اینجا رو نگاه بکنید، چون ما اومدیم ببینید بچه تو اعداد باینری سابنت مسکن 4 تا 1 8 تا 1 و باینریاش همش یکی ثابت شده. تنها باینری که میتونه تغییر بکنه هاستش کدومه؟ اون قسمت صفر. ما 255 رو دیگه اعمال کردیم. اگر همین رو من ببرم تو کلاس C، ببینید هم کلاس B ببرم، ببخشید باید سابنتش هم تغییر بده، ببرمش تو کلاس B. 255 دو تا تو کلاس B 2 تا نتورک آیدی داشتیم. آیه قشلاقی متوجه شدین؟ تو کلاس B ببینید 65535 تا تمون جدولمون 65535 تا به ما آی پی و اینجا هم کاملا مشخصاتش رو آورده. تو اعداد باینریش هم 2 تا اکتش همش 1 قرار گرفته، 2 تا اکتش که مربوط میشه به هاست آیدی چی قرار گرفته؟ 0 قرار گرفته که هر کدوم از این صفرها میتونه خودش یه عدد ایجاد بکنه. این هر کدوم از این 8 بیتی ها میتونه یه عدد سه رقمی ایجاد کنه. خب متوجه شدین؟ پس بچه ها اینو وقتی ما میگیم کلاس، شاید بچه ها یه لحظه من بله سلام
دوستان کسی سوالی نداره؟ متوجه شدین الان بچه ها به چه صورت دقیقا؟ بچه توی این آی پی کلکیولیتور اگر خودتون هم آقای فروردین سوالی دارید شما؟ ببین اینو خب بذار من یه چیزی بهتون بگم. این به دلیل اینکه ببینید مثلا من یه وقتی یه کار خیلی خاصی دارم، مثلا آی پی که میخوام بدم نمیخوام. ببین الان بچه ها ببینید من الان میام اینجا خب توی یه روتری خب میخوام یک سری دوستایی که میخوام به وی پی ان سرور من متصل بشن آی پیشون باید با آی پی رنج ما متفاوت باشه دیگه. یعنی اینجا من میام توی پولم یک سری آی پی، ببینید پول یک مثلا فلان، پول دو پول فلان. این یه دلیل خاصی داره که من این کارو کردم. حالا یا محیط لابراتوار بوده که این کارو کردم، یا محیط حالا محیط ون بوده این کارو کردم. این به سلیقه ما مربوط میشه و این معمولا این آی پی های دهی رو هیچ وقت مثلا آی پی های کلاس A رو ما نمیایم با سابنت 205/24 بذاریم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه توی شبکه های ون بیشتر استفاده میشه. خودتون هم دیدین دیگه توی مایکروسافت استفاده شده بود، بی توی مثلا گوگل استفاده شده بود. این رو به این دلیل این کارو میکنیم که یا محیط لابراتواریه یا اینکه یه دلیل خاصی داریم که مثلا من میام یک سری آی پی کلاس شکلش رو مثلا کلاس A هستش ولی میام سابنتش رو کلاس C قرار میدم. حالا این دلایل خاص خودمون رو داره و به صورت سلیقه‌ای هست، ولی شما به عنوان یک کارشناس ببین الان مثلا این آی پی 10.10.1.10 که من گذاشتم بچه‌ها به خاطر اینکه مثلا کانفیلیکت پیدا نکنه با یه آی پی دیگه ای که میخوام وی پی ان بزنم /24 گذاشتم که این فقط نه کانفیلیکت پیدا بکنه و نه بره مثلا توی روترها و نیبرهایی که تو این رنج هستن. اگر من این رو 3 تا 255 3 تا 0 میذاشتم و درخواست یه آی پی رو میزدم میرفت تو میلیون ها آی پی دنبال توی مسیریابیش، تو میلیون ها آی پی دنبال اون آی پی مقصد من بود. پس به همین دلیل من این رو 24 میذارم، یعنی میام تعیین میکنم میگم فقط اون اکت آخرش یعنی اون 8 بیت آخرش که میشه هاست آیدی من برام مهمه. باقی اینها به صورت چی باشه؟ به صورت بگید دیگه، به صورت چی باشه؟ ثابت باشه. متوجه شدین آقای فروردین؟ آقای فروردین ببینید تمام اینها به صورت سلیقه‌ای هستش. یعنی من فقط آوردم بهتون گفتم اگر من سابنت رو 3 تا 255 یه صفر بذارم حتی آی پی اگر شکلش کلاس A باشه باز به عنوان کلاس C شناسایی میشه. پس سابنتینگش هم خیلی مهمه بچه. بحث سابنتینگ یه بحث خیلی گسترده و بزرگیه ولی ما سعی میکنیم توی یه جلسه توی این جلسات باقی مانده یه کوچولو در مورد سابنتینگ هم صحبت کنیم دوستان. خب کلاس سی هم پس بچه ها در موردش کاملا توضیح دادیم. خب الان ما بیایم توی این قسط روتر ما ببینیم آی پی آدرسی که داریم. الان این آی پی آدرسی ببینید آسیاتک به ما بچه ها یه آی پی داده. خب گفته که 534 198 169 این چه کلاس آی پیه؟
من اینجا 3 تا کلاس آی پی دارم بچه‌ها. من اینجا تو این آدرس آی پی هم 3 تا کلاس آی پی دارم. کلاس A درسته. کلاس C من کدومه؟ بخونید برام بچه‌ها. این 3 تا آدرس آی پی من از هر 3 تا یه مثالی اینجا آوردم. به من بگید کلاس B کدومه، کلاس C کدومه، کلاس A هم کدومه. آسیا درست. A و B و C کاملا درسته بچه. خب دوستان ببینید من یه توضیحی بدم در مورد اینکه حالا چرا من اومدم اینجا مثلا یه آی پی که شکلش آی پی کلاس A هست رو به عنوان کلاس C رو گذاشتم. گاهی وقتا ما برای اینکه بتونیم ارتباط بین دو تا شبکه رو بیان کنیم. الان کی از تو خونه‌شون داره کانکت میشه با مودم ADSL؟ بچه ببینید بلا استثنا همتون رنج آی پی هاتون رو اگر چک کنید یه آی پی یه دستور آی پی کانفیگ بگیرید مثل من. ببینید یه دستور آی پی کانفیگ بگیرید. آی پی کانفیگ بچه یه رنج آی پی شما رو نشون میده. یه دستور آی پی کانفیگ بگیرید ببینید آی پی که گرفتید چنده. همتون بگیرید اینو. اونایی که تو خونه با کامپیوتر هستن با مودم های ADSL. بلا استثنا همه آی پی هاتون کلاس سیه و رنج نتورک آیدی تون نتورک آیدی همتون هست 192.168.1 درسته؟ ببینید پس نتورک آیدی های همتون یکیه بچه ها. شبکه کارهایی که میخوان آی پی رنج مودمه دقیقا که همشون هم کلاس سیه و رنج همشون هم هست 192.168.1. یعنی همه اینها توی برودکست دامین با نتورک آیدی و شناسه شبکه 192.168.1 هستن. درسته؟ تا اینجا اوکی؟ همه متوجه شدیم؟ بریم ما اینجا توضیح بدیم پای تخته که چرا من این کارو میکنم. من اینجا بچه‌ها یه شبکه‌ای دارم. خب اینجا دفتر کارمه. اینجا دفتر کارمه. اینجا چند تا سرور دارم. رنج آی پی های سرورم هم اینا هستش. یعنی اگر من بیام بخوام همون رنج آی پی مودم ها رو بذارم
یه مودم ADSL گذاشتم، همشون رو میام همین رنج میدم، میگم آی پی سرور رنج مثلا آی پی سرور هم میشه 192.168.1.1 آی پی مودممه، درسته؟ یکی سرور دیگه هم 192.168.1.2 یکی از سرورامه، 192.168.1.3 یه سرور دیگه همه، 192.168.1.4 هم یه سرور دیگه همه. 4 تا آی پی دارم اینجا، یکیش مودمم بود، باقیش آی پی هم بود که حالا هر کدوم از اینها هم حالا بچه این دفتر کار منم اومدم اینجا. خب الان منزل من یه مودم دارم، الان همتون یکی دیگه، درسته؟ من تو منزلم یه مودم دارم، مودمم دوباره میگه رنج آی پیم چنده؟ 192.168.1.1 دیگه. مودما همه رنج آی پیشون معمولا 90 تا 98% همینه. خب حالا یه کامپیوترم میام، یه لپتاپم، یه پی سی هم میام تو خونم دارم، میخوام از خونم وصلشم به کجا؟ به شبکم. آی پی سی هم دی سی پی بهم داده 192.168.1 دات مثلا 23 25. اینجا هم بچه یه دنیای چیه؟ دنیای اینترنت دیگه. من وقتی میخوام وصل بشم باید از طریق اینترنت متصل بشم. اینجا هم اینترنت. خب من یا باید بیخیال موارد امنیتی بشم و بیام مستقیم از توی اینترنت، وصلشم به دفتر کار. این کار درستیه؟ واسه چی باید رنج های آی پی هایی که تو شبکه های معمولا بزرگ یا اسمال بیزینس یا شبکه های که برای بیزینس باید تفاوت ایجاد بکنیم، چرا میخوایم این کار کنیم؟ این کار درستیه که ما مستقیم به اینترنت متصل شیم؟ خب پس میایم بچه وی پی ان رو توضیح دادم آقای رضالو دیگه، درسته؟ در مورد وی پی ان ویرچوال پرایوت نتورک یا شبکه های محلی مجازی براتون توضیح دادم، درسته؟ آقای رضالو جلسات قبل فکر میکنم وی پی ان رو مفصل در موردش صحبت کردیم آقای رضالو.
حالا اگر من VPN بزنم، VPN ما چی بود؟ گفتیم که VPN هست، اسم چیه؟ پرایوت نتورک یعنی چی؟ شبکه مجازی خصوصی. درسته؟ خب من میام اینجا به توسط حالا VPN میام یک ارتباطی رو برقرار میکنم. میگم از داخل اینترنت یک تانلی رو ایجاد میکنم. خب من الان رنج آی پیم تو منزل چنده بچه‌ها؟ رنجش یکه. صدانه کلاس سی رنج یک، یعنی 193.68 یک، یعنی چیزی که ثابته برای ما 193.68 یکه. هاست آیدیمون قابل تغییره. اگر این دوتا آی پی هم رنج باشه چه مشکلی به وجود میاد؟ من وی پی ان هم زدم، وی پی ان هم کانکت شد به دفتر کارم. الان چه اشکالی به وجود میاد؟ هر کی اینو موضوع رو به من بگه، من توضیحاتی که در موردش سر کلاس‌های حضوری دادم، هر کی این موضوع رو به من بگه، من یه نمره مثبت خوب براش در نظر میگیرم بچه‌ها. الان این شبکه چه مشکلی براش به وجود میاد اگر ما وی پی ان بزنیم؟ یه جای شبکه‌مون اشکال داره. خب چرا؟ دو تا یک داریم چیه؟ منظور چیه؟ اینکه دو تا یک داریم خب مشخصه دیگه. الان چرا؟ چه اشکالی به وجود میاد؟ دو تا یک داریم، بله درسته. چرا تو نتورک اینترنال؟ آها، آقای یحیی‌پور، آقای رضالو، واسه آقای یحیی‌پور یک نمره مثبتی در نظر بگیریم تو اون لیستی که خدمتتون گفتم. بله بچه ها، ولی تو درست توضیح نمیدید. توضیحاتی که من سر کلاس بهتون دادم و درست توضیح نمیدید. ببینید دوستان، آیا این یک برودکست دامین است یا نه؟ این یک برودکست دامینه منزل، درسته؟ دفتر کارم یک برودکست دامینه. اگر من از اینجا یه ریکوستی بدم، خب توی مودمم یه ریکوست بدم، اینجا نمیتونم بنویسم، یه ریکوست بدم به آی پی چند؟ به آی پی سرورم مثلا 192.168.1.2. این توی مودم من بره، عملیات مسیریابی براش صورت نمیگیره، چون تو برودکست دامین خودشه. بچه‌ها خوب دقت بکنید، وقتی من میخوام به سرور 1.2 یک پیغام بدم از طریق وی پی ان، این 192.168.1.2 چون تو برودکست دامینه، چون نتورک آیدی هاش همه یکی هستند، تا یک همه یکی هستند، مودم اجازه خروج پکت از وی پی ان رو نمیده. یعنی توی آی پی تو برودکست خودش فقط دنبال خودش میگرده. پس ما برای اینکه این کانفلیکت به وجود نیاد، میایم همیشه رنجای آی پی ها رو، من خودم مثلا تو منزل خودم رنج 10 دادم که اگر هر شرکتی رفتم
شرکت ها 192 168 21 22 23 حالا هر چی که بودن دیگه رنج 192 نداشته باشم که به مشکل بخورم. من وقتی اینجا رنج 10 دادم به خودم گفتم 10 1.0 مثلا 26 یعنی که گفتم مگر اینکه یه شبکه ای باشه که رنج آی پیش 1 باشه، ولی هیچ شبکه دیگه ای نیستش که تو شبکه ها همه رنج آی پی 192 168 یکیش 21 یکیش 31 یکیش 34 30 یکیش 20 یکیش 20 یکیش 01 همه اینها دیگه من این سلیقه‌ای دیگه اومدم این 10 رو دادم که دیگه تو هیچ کدوم از شبکه هایی که دارم باشون کار میکنم به من تو برودکست دامین من نباشن. چرا اسلش 26 گفتم فقط از 10 تا 10 مثلا 25 به این دلیل که اگر یه آی پی رو توی دنیای اینترنت خواستم مثلا سرچ کنم آی پیش 10 بود به حداقل کانفلیکت برسم. بفرمایید آقای رضایی. استاد ببخشید، من حالا یه جایی دیدم برای همین کانکته که از دنیای بیرون میخواستیم به مثلا حالا یه پی سی یا حالا یه سروری که حالا وب روش بالا اومده میخواستیم بیاریم، اومدش از پابلیک آیدی استفاده کرد، پابلیک آی پی استفاده کرد برای اینکه از بیرون بخوایم دسترسی داشته باشیم به داخل مثلا حالا یه پی سی که داخل خونمونه با اون مودمی که داریم. این بله؟ چه کاری کرد؟ آخه نمیشه که پابلیک آی پی از بیرون یا باید نت بشه، یعنی باید دیستینیشن نت براش تعریف شه. شما نمیتونید همینجوری پابلیک آی پی تون از بیرون ببینید که خودت داری میگی پرایوت آی پی تو که نمیتونی از بیرون ببینی که، مگر اینکه یه پابلیک آی پی رو بیاری روی اون نتش بکنی. DMZ اسمش بود تعریف کردش. فرقی نمیکنه. شما وقتی رو DMZ که میذارید خطرناکترین حالت ممکن رو دارید اجرا میکنید. توی مودم های شخصی را تو فایروال ها و یو تی ام ها اینطور نیست. شما اگر واقعا یه نقطه مجزا درست بکنید اون فرق میکنه، ولی وقتی میارین تو DMZ قرار میدید یعنی عملا میگید هر آی پی که یعنی یه نتی صورت میگیره، هر درخواستی که ببینید الان من اینجا یه دونه نت بنویسم برای شما ببینید، نگاه بکنید. من میام اینجا تو قسمت فایروال، خب تو قسمت نت ماشاءالله اتک هایی هم که کم نیست. تو قسمت نت ببینید اومدم چی گفتم که دیستینیشن نت آی پی چنده 185 99 212 59. یعنی هر درخواستی که به سمت این آی پی اومد با پورت 2245 شما هدایتش کن به سمت چه آی پی؟ 10 به سمت آی پی 10.1.3 با پورت 2245. بله همینجوری. یعنی شما دارید یه نت براش تعریف میکنید، دارید اون رو به سمت بیرون بازش میکنید. این کار خطرناکیه. درسته دیگه اون کانفیگ آی پی پیش نمیاد، ولی خودش میتونه باعث بحث هک و اتک بشه. ببینید بچه‌ها این بحث اتک و اینها خوبه که اینو بدونید، یک مقوله کاملا عادی برای همه است. یه وقت نگید ما نمیشیم الان به وجود نمیاد. ببین من اینجا فقط کافیه، ببینید اینجا ما بیایم تو نیو ترمینالمون، ببینید اینجا اگر بزنیم آی پی سرویس، حالا این یه مقداری کامنداش با کامندای چیز متفاوته، با سیسکو متفاوته. خب ببینید مثلا الان اگر من بیام دو تا اپلیکیشن مثل تلنت یا SSH رو بچه‌ها تو بحث سیسکو براتون توضیح دادم، تلنت و SSH توی بحث VTY سیسکو برای متصل شدن به دیوایس های سیسکو استفاده میشه. من الان بیام بگم مثلا enable خب number 3 خب یعنی SSH رو فعال کنم، بعد بیام بگم enable number 0 تلنت هم فعال کنم، هر چقدرم سکیوریتی داشته باشم روی دیوایسم، باز بچه ها ببینید الان اگر تو لاگ که بریم ببینید الان هیچ نوع اتکی صورت نگرفته. خب حالا الان بذارید چند لحظه دیگه ببینید چه اتکایی به سمت
ما میاد اینا رو دیزیبل بکنیم. ببینید چند لحظه صبر بکنید، ببینید اتک میاد، یعنی شناسی یا سریع و ما مورد اتک قرار میگیریم. یعنی حالا الان یه مقداری صبر کنیم درسمون رو ادامه میدیم و حالا میبینیم که پس همیشه بچه بایستی بدونید این کارها اشتباه. ما پورتی و یا آی پی رو به سمت بیرون اگر بدون جوانب امنیتی بذاریم در اختیار اینترنت یا پابلیش بکنیم یا بیاریمش رو آی پی پابلیک، کاملا اون روتر، ببینید الان فرقی نمیکنه من روترمو گذاشتم رو معرض اینترنت، کاملا اون روتر یا اون دیوایس مورد اتک قرار میگیره. هیچ وقت نگید این کارا کار خیلی درستی نیست دوستان. ببینید حالا الان این اتک ها شروع میشه. من الان فایروال یه سری رول نوشتم برای تلنت، این رو دراپش رو میبندم، اینا رو میبندم که بذارم اتک ها بیاد ادرس. یه چند لحظه صبر میکنیم ببینید که فقط مشاهده بکنید، چون مطمئنم الان ظرف چند دقیقه آینده ما اتک های زیادی به سمتمون خواهد اومد. میخواهد به هر دو آی پی بده نمیشه. یعنی چی آقای فروردین؟ متوجه نشدم. داشتیم شکل رو توضیح میدادیم که گفتیم چرا باید این دوتا شبکه‌ای که ما داریم با ویرچوال پرایوت نتورک به هم دیگه متصل میکنیم، چون داره یه شبکه لوکال رو میبینه. یعنی اینجا شما پینگ دیگه آی پی های پابلیک رو نمیبینید، شما پینگ آی پی های پرایوتت رو میبینید. وقتی وی پی ان میزنید دارید به صورت مجازی یک شبکه خصوصی ایجاد میکنید، دارید آی پی های پرایوتتون رو میبینید. برای اینکه آی پی های پرایوتتون رو ببینید اول حق تقدم با آی پی هستش که داخل روتر منزل خودتونه و چون توی رنج قرار گرفتن دوستان، روتر میگرده توی تیبل خودش دنبال آی پی شما میگرده و اجازه خروج نمیده. ویلن بندی و روتینگ مال چه زمانی بود؟ مال زمانی بود که دو تا برودکست دامین ایجاد کرده بودیم، یعنی دو تا آی پی مجزا بود. وقتی یه دونه آی پی باشه که ویلن نمیشه، که دیگه نمیتونیم دو تا شبکه مجزا کنیم، چون نتورک آیدی هاشون یکسان هستن. این یک کانفلیکت به ما میده که اجازه نمیده پکت از داخل مودم منزل خارج بشه و از طریق ویرچوال پرایوت نتورک یا همون وی پی ان به دفتر کار من برسه. پس راه حل یا سولوشن این مسئله هم اینه که رنج های آی پی این دوتا باید از همدیگه متفاوت بشه. خب سوال بچه ها ندارید؟ استاد برای من یه سوال پیش اومد. الان آی پی بفرمایید. دفتر کارتون دادید و آی پی که توی منزل دادید خب نزدیک همن، ولی وقتی وی پی ان رو نصب میکنیم با رنگ آبی نوشتی 192.168.1.2، این زمانی که وی پی ان رو وصل میکنیم این آی پی رو به ما میده؟ نه. ببینید آقای سهیلی، ما از منزل وصل شدیم خب به دفتر کار که بتونیم سرور 1.2 رو ببینیم. این سرور 1.2 منظورمون اینه، این منظورم اینه، من بتونم این سرور رو ببینم. از منزل میخوام این سرور رو ببینم، ولی چون توی یه رنج آی پی هست اجازه نمیده از توی روتر خارج شه، چون این آی پی هست میاد این آی پی رو داخل روتر دنبالش میگرده و چون یه رنج آی پیه اجازه خروج از طریق وی پی ان رو نمیده، یعنی مسیریابی رو اجازه نمیده از تو روتر رد شه. میگه از کجا؟ میگه داخل شبکه خودم، این تو رنج خودمه، پس تو همینجا دنبالش میگردم. ما تو ویلن گفتیم، تو روتینگ گفتیم زمانی مسیریابی صورت میگیره که شما آی پی رو درخواست بدید که توی برودکست دامین خودتون نباشه.
الان این آی پی که الان متوجه شدین کدوم این 1 2 کدومه؟ 1 2 بله تو دفتر کارتون دومیه دیگه گفتید میخواین از منزل دفتر کارتون رو آی پی 192.168.1.2 رو ببینید. بعد چون وی پی ان متصله این میاد داخل روترتون دنبالش میگرده. دقیقا. یعنی اینجا ما روتی که اینجا نوشتیم، ببینید تو این مودمه خب یا تو این وی پی انه بچه‌ها، روتی که نوشته شده گفته که این چون تو برودکست دامین خودشه فقط داره اینجا دنبالش میگرده، پس اصلا اجازه نمیده بره تو مسیریابی. یعنی تمام لوپ بک تمامش اینجا لوپ بک صورت میگیره، یعنی میاد دنبال این آی پی به جای اینکه بیاد مسیرشو بده از توی وی ببرتش جلو، اینجا به جای اینکه اگر 1 2 رو درخواست بزنه بیاد از تو وی پی ان بره، میاد اینجا فقط تو همین شبکه خودش دنبالش میگرده و چون هی میگرده پیدا نمیکنه ریکوست تایم اوت میده. ولی اگر تو برودکست دامین خودش نباشه همون اول اصلا تو چیز شبکه خودش نمیگرده و مستقیم میدتش میره تو تانل و از تو تانل 1 2 رو میبینه. اگر مثلا اینجا رنج آی پی رو من بذارم 192 مثلا تو منزلم رنج آی پی 192.168.2.0/24 باشه، چجوری میشه؟ میگه خب آقا جون این رنج آی پی که تو داری دنبالش میگردی 1 2 با این 2 متفاوته دیگه. الان اینا 2 تا برودکست دامین جدا نه دیگه. اینم ببخشید اشتباه شد. بذارید من اینو پاک کنم. خب الان ببینید، بذارید خودتون بگید بچه‌ها. وی پی ان زدن هم براتون توضیح میدم باشه. الان ببینید شما به من بگید برای خروج از این مشکل سولوشن چیه؟ سولوشن این که من این مشکل رو برطرف بکنم چیه؟ میشه بگید؟ یکیتون به من بگه. استاد باید وی پی ان رو قطع کنی؟ نه خیر. بگید دیگه بس باقی دوست. آقای طالب علم داره درست میگه. آی پی همون تو رنج پابلیک نده. یعنی چی آقای باشتینی؟ متوجه نمیشم. میشه بیشتر توضیح بدید که خدای نکرده برداشت اشتباه نکنید، چون اصلا اینجا در مورد آی پی پابلیک ما صحبت نمی کنیم و هر چی داریم صحبت میکنیم در مورد آی پی پرایوته. باریکلا آقای رضایی، دقیقاً باید برودکست دامین ها عوض بشه تا لوپ توش نیفته. حالا آقای سوئیلی چجوری برودکست دامین رو اینجا میتونیم تغییر بدیم که این دوتا برودکست دامین شبیه هم دیگه نباشن؟ آقای سهیلی، آقای سوری، آقای سهیلی. استاد الان آقای صدای من سوری، میاد؟ سهیلی هستم استاد. استاد صدای من میاد؟ استاد
آقای سوری یا آقای سهیلی؟ بله آقای استاد. سوری یا آقای سهیلی؟ خیلی هستم بله. آقای سوری میکروفونتون رو فعال کنید بی زحمت. میکروفونتون رو فعال کنید دیگه. بسیار عالی. آقای سوری برای رهایی از این مشکل یه سولوشن به ما بدید، یه راه حل به ما بدید، ما این رو حل کنیم. استاد چه مشکلی؟ سوالتون رو یه بار میپرسین؟ سوالتون برای من خیلی ضعیفه. اینجا الان ما یه لوپ بک داریم، یعنی ارتباطمون بین این دوتا شبکه که با VPN برقرار کردیم یه لوپ بک داریم. راهکارش چیه؟ یعنی چی استاد؟ یعنی سر کلاس بودین اصلا آقای سوری؟ استاد لوپ بک یعنی چی؟ یعنی الان اصلا چی گفتیم؟ یه توضیح میدید داشتیم در مورد چی صحبت میکردیم آقای سوری؟ صبح نبودم سر کلاس. جانم استاد بگید دوباره. سر کلاس نبود. آقای رضا لومی فکر میکنم ایشون میشه این جلسه. خب بسیار عالی. آقای سوری همینجوری ادامه بدی هر جلسه یکی یه نمره من ازتون کم میکنم، مگر اینکه ممنونم مسیرتون رو استاد. عوض کنید. ممنون. آقای سهیلی، آقای سهیلی شما بگید راهکار چیه؟ الان صدای من میاد بچه این استاد؟ که برودکستامون باید جدا بشه، درسته؟ خب میخوایم ببینیم راهکار چیه آقای سهیلی، چطور ما جدا بکنیم از هم دیگه؟ فکر میکنم باید آی پی آمون رو رنجش رو تغییر بدیم. خب شما بگو من اینجا چه آی پی بدم. الان این آی پی دفترمو که منزلم رو که گذاشتم، حالا یه آی پی دفترمو که گذاشتم یک، رنجاش یکه، خب یکی از هاست آیدیاشو تغییر بدم. اینجا تا هاست آیدیه دیگه، اینجا چه عددی بذارم؟ به جای این یکه چی بذارم؟ بگید من اینجا یادداشت. داخل فکر میکنم باید اسلش بذاریم، اسلش 24. همین قسمتی که نارنجی یادداشت کردین دوباره پاکش کردین، گفتیم باید آی الان پی آقای جان. سهیلی عزیز، الان من اینجا چه آی پی بذارم که کانفلیکت پیدا نکنه با این آی پی؟ این دوتا کدومشون شبیه هم دیگه بودن؟ توی قسمت نتورک آیدی هاشون شبیه هم بودن دیگه، درسته؟ آقای سهیلی، آقای استاد سهیلی، جانم. شما مگه ما الان در مورد نتورک آیدی و هاست آیدی صحبت نکردیم؟ بله. خب الان این دوتا شبکه چه کلاسی هستن؟ این چه کلاسیه، این چه کلاسیه؟ با موس میشه نشون بدی که من بدونم کدومو میگین؟
آقا دو تا شبکه است، یکی منزل یکی دفتر کار، درسته؟ بله. کلاسمون اینها سی هستش. کلاس سیه. نتورک آیدیش تا کجاست؟ نتورک آیدیش تا 192.168.1 اون یک هاست. خب این نتورک شناسه شبکه‌ای این با شناسه شبکه‌ای این یکیه؟ بله دیگه، چون 192.168.1 اونورم مشترک هم مثل همه. خب پس توی برودکست دامینن شناسهشون یکیه دیگه، درسته؟ سه. خب حالا برای اینکه شناسه‌هاشون یکی نباشه چیشو باید تغییر بدیم؟ باید فکر میکنم جای یک کلاس سی باشه ولی شناسه‌هاشون یکی نباشه. فکر میکنم به جای یک باید 10 قرار بدیم اگه اشتباه نکنم. حالا به 10 نبود میتونیم چیز دیگه قرار بدیم، درسته؟ یعنی من بیام شبکه سمت دفترم رو آی پی شو بذارم چند، شما بگو. چه آی پی بذارم بگو؟ نترس بگو آقای سهیلی بگو. آقای سهیلی استاد میبخشید یه لحظه اینترنت من قطع و وصل شد، شرمندم. تا قسمتی که گفتین اگه به جای 10 هم میتونیم چیز دیگه قرار بدیم. یک لحظه اینترنت هم قطع شد، میبخشید. شما بگو من چه رنج آی پی اینجا بذارم سمت دفتر کارم. 192.168.10 بله دات یک صفر دیگه صفر اسلش 24. آره صفر اسلش 24 که میشه از 1 تا 254، یعنی میشه 192 168 دات 1 دات 1 الی 192 168 دات 1 دات 254. حالا اگر من اینجا یعنی اومدیم این آی پی رو اینجا اختصاص دادیم، پس این آی پی هامون رو پاک میکنیم. رنج آی پی مون سمت دفترمون شد 192 168 چند 10 0 اسلش 24. حالا آدرس سرورامون چنده آقای بگو آقای آدرس سرور چی بدیم؟ آقای سهیلی آقای سهیلی آدرس بله. سرورامون رو چی بدیم؟ 192.168 دات نه میشه فکر میکنم همون 10 صفر اسلش 24 نمیشه، مثل همین نه مشترک بشه دوباره ارور میده. نه آقای سهیلی 10 0 اسلش 24 یعنی رنج آی پی. ما کدوم آی پی رو میایم بهش اسلش میدیم؟ این داریم رنج رو تعریف می‌کنیم. 10 0 اسلش 24 از چند تا چند آی پیه؟ از 1 تا 254. خب الان آی پی ها رو از چند بدن شروع کنم به دادن؟ شما بگید. 192 168 10 رنجمون شد 10 0 اسلش 24. الان 192 168 چند بدن؟ دات 20. آقای سهیلی قول شدم میبخشید. رنج آی پی که الان داریم چنده؟ آقای سهیلی جانم رنج آی پی که الان داریم چنده؟ 192.168. کلاس آی پی مون چه کلاسیه؟ کلاس سیه. نتورک آیدی مون چیه؟ نتورک آیدی اونی که ثابته. بله ثابت. چنده؟ 192.168 که همیشه ثابته. آقای سهیلی کلاس آی پی مون چنده؟ کلاس آی پی مون سی دیگه، گفتیم که کلاسش سیه. کلاس سی. نتورک آیدی مون الان چیه با توجه به اینکه کلاس سی؟ 192.168 192 دیگه کلاس آیدی مون سیه و 192.168. پنجمین نمره رو از آقای سهیلی کسر میکنیم. خواهش میکنم آخه من کم بگین کم نکنه. خب کلاس آی پی مون چه کلاسیه؟ مجدد تکرار میکنم. سیه. نتورک آیدی مون چیه؟
صدا قطع و وصل میشه، یک بار دیگه امکانش هست بگید. آقای سهیلی کلاس آی پی مون چه کلاسیه؟ نت آیدیه، نتورک آیدی. کلاس آی پی مون نت آیدیه؟ 192 نکن. دیگه نیست. آقای سهیلی کلاس آی دی ما چه کلاسیه؟ کلاس گفتیم که سیه دیگه. خب کلاس سی نتورک آیدیش کدوماست؟ چه تعدادی نتورک آیدی داره کلاس سی؟ 3 اکت اوله. 3 اکت اول اینجا چه عددیاییه؟ چه عدداییه؟ 192 168 و 10. تمام شد. خب حالا آی رنج گفتیم از 192 168 10 0 اسلش 24 درسته؟ یعنی چی رنج آی پیمون؟ یعنی از 1 تا 254 میتونه هاست آیدی بگیره درسته؟ درسته بله. خب حالا آی پی رو بگم 192 دات 168 دات 168 دات دات 10 10 دات دات 2. 2 آی پی بعدی 192 دات بله 168. نخون کی داره برات میفرسته؟ هیچکی. خب آی پی بعدی رو بخون 192 دات 168 بگو دات 10 دات 3. بعدی 192 دات 168 دات 10 دات 4. بعدی بگو تا چند تا چند تا چند آقای رضایی آقای سهیلی جانم. تا چند تا فکر میکنم تا عدد 5. آخرش چنده؟ 5 الان بعدی میشه 5 دات 10 دات نه 5. آخریش دیگه نه آخریش 5 10 11 12 13 254 تا فکر میکنم آی پیش. خب این جلسه رو ازت کسر نمی کنیم همون 4 نمره باقی میمونه چون اینا رو هم میدونم الان بچه ها بهت گفتم 3 نمره بود که استاد. 4 نمره بود این به خدا جلسه رو ازت کسر نمی کنم از چون آقای بچه ها رضایی بهت گفتن بپرسین. به خدا خب هیچ باشه اشکالی نداره خواهش الان میکنم. اینو به من بگو الان اینو به من بگو 192 168 دات 3 دات 0 اسلش 24 گت بگو آی پی هاشو بچینم سریع بگو 192 دات 168 دات بگو سی دات 2. چند 192 دات 168 دات 3 دات 2 192 دات 168 دات 3 دات دوباره 3 192 الان دات این چیه 168. این درسته آقای سویدی این درسته اینی که زدم این آی پی درستیه نه دیگه بعد 3 میشه 4 یعنی 192 نه دات 168. نه ترتیب نمیخوام این آی پی حالا به عنوان آی پی تو برودکست دامین میشه ازش استفاده کرد میشه چون وقتی دات 3 دات 2 داریم دات 1 هم میشه دیگه. چرا چون اینم خودش جزوی از رنج آی پی دیگه. گفتیم تا از 1 تا 254 میشه دیگه. مگه تا 254 نمیشه از 1 تا 254؟ خب ببینید بچه ها پس الان تقریبا با رنج آی پی ها و کلاس ها و نت آیدی و نتورک آیدی و هاست آیدی آشنا شدیم و مطالب مربوط به حالا مسائل مربوط به کانفیگ های آی پی رو هم براتون توضیح دادیم. سختگیری من به این دلیله که شما باید اینا رو یاد بگیرید بچه ها باید یاد بگیرید. یعنی نه تنها من اگر از هر کدوم از دوستان بپرسم و شما نتونید پاسخگو باشید یا باید از به من بگید من توضیح بدم من شده برای شما 10 بار دیگه توضیح بدم
همین کلاس رو فقط اجرا میکنم. پس هر زمانی که متوجه شدید که نمیدونید باید بپرسید از من. اگر یه وقتی بگذاریم من برگردم سوال بپرسم، این به معنای اینه که شما وقتی سوالی از من نمیپرسید بچه‌ها، به معنای اینه که شما درس رو خوب یاد گرفتید و من رو دچار گمراهی میکنه. پس من حالا الان با این دوستانی که باشون صحبت کردیم، درسته هی داریم با اینا جلو میریم، ولی الان مثلا حالا یه چند دقیقه فرصت داریم میریم سراغ سوال کردن. پس دوستان هیچ کدوم سر کلاس سوالی ندارید؟ در مورد این مطالبی که صحبت کردیم امروز، آی پی ها و نحوه برقراری آی پی هایی که کانفلیکت پیدا نکنن با هم دیگه، سوالی ندارید؟ آقای نعیمی کدوم قسمت برودکست دامین؟ میخواین میکروفونتون رو فعال کنین که سوالتون رو خیلی بهتر بپرسید که من متوجه بشم. خب میکروفونتون رو فعال کنین، من یادم نمیاد به آقای طالب علم چی گفتم، متوجه نشدم. بفرمایید سوالتون آقای نیک. استاد پرسیدیم که واسه اینکه این به ما مشکل نخوریم چه کاری باید انجام بدیم؟ بعد یکی از دوستان گفتن برودکستنامه رو باید مجزا کنیم. بعد من این منظورشون نفهم. برودکست دامین رو معنیش رو که من توضیح دادم سر کلاس، شما بودین؟ نه بعد بودم. خب ما گفتیم برودکست دامین یعنی محدوده انتشار یک پیغام. اومدیم کلاس ها رو مثال زدیم، گفتیم آیدی کلاس ما مثلا سایت 1، آیدی کلاس بغلی سایت 2. اگر من اینجا پیغامی رو دارم انتشار میدم فقط تو کلاس سایت 1 داشت برقرار میشد، پس اون میشد یه برودکست دامین، ما هم میشدیم کلاس بعدی اونم میشد یه برودکست دامین. اگر من اینجا یه پیام بدم تو رنج کلاس خودم با آیدی خودم، این به بیرون از شبکه خودم دیگه ارجاع داده نمیشه، یعنی مسیریابیش به بیرون از شبکه خودم نمیره، به این دلیل که رنج آیدی یعنی آیدیش با آیدی کلاس من یکسانه، تو کلاس خودم دنبال این آیدی میگرده. برای اینکه این دوتا به مشکل نخورن مجبوریم که این دوتا شبکه رو رنج آیدی نتورک هاشون رو از همدیگه مجزا کنیم، به این معنا که دوتا برودکست دامین جداگونه از هم ایجاد میکنیم که اگر سمت منزل یکی از دفترها رو فراخوند، یک سروری رو تو دفتر فراخوند، دیگه مشکلی براش به وجود نیاد، تو روتر خودش دنبالش نگرده، یعنی تو کلاس خودش دنبالش نگرده، بره توی مسیریابی قرار بگیره. متوجه شدین آقای؟ خب دیگه کسی دیگه سوال نداره بچه‌ها؟ اگه
کسی دیگه ای سوالی نداره بچه من یه کلاسی دارم میخوام یه کاری رو انجام بدم، ما بقیه درس رو میذاریم واسه جلسه آینده. ولی جلسه بعد میپرسم از تک تکتون، میپرسم بچه ها. یعنی شاید اصلا یه کویز برقرار بکنیم دیگه، احتمال داره یه کویز ایجاد بکنیم که تاثیرگذار هم هستش. حالا